الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، کسانی که در جستجوی گنج هستید و امروز هم من شما رو میبرم به سوی یک گنج دیگری. دیروز گنج مهمی رو بهتون معرفی کردم و امروز هم یک گنج دیگری رو بهتون معرفی میکنم، گنجی که ثروت‌ها برای شما میاره و شما از جمله ثروتمندترین خواهید بود. شاید از مال دنیا کم داشته باشید ولی ثروتمندید که به اجر قیامتتون و سنگینی میزان قیامتتون و ثروتمندید به قوت قلبتون که بر خداوند عظیم توکل کردید. ثروتمندید به اخلاق نیکویی که خداوند بهتون میده. ثروتمندید به مهارت‌هایی که در دنیا کسب کردید. ثروتمندید به غیرت و شرفی که خداوند بهتون داده و حاضر نیستید ذلت و خواری رو قبول کنید. اما داشتن مال دنیا تنها کمترین ثروته. اگر شجاع نباشی، اگر سخاوتمند نباشی، اگه ترسو باشی، اگه کسل و تنبل باشی، اگرهای دیگری که داریم. ما امروز داریم در مورد ثروت حقیقی صحبت میکنیم، اون غنایی که در دل و انسان حاضر نیست به خاطر اون لقمه حرامی رو بخوره. ثروتی که امروز میخوام بهتون معرفی کنم یه ثروت دیگری است. بیایید با من و در جستجوی یه ثروت دیگری که ثروت حقیقی شما هست و بسیار بسیار ارزشمنده بهتون معرفی کنم. ثروت اذکار صبح و شام هست. اذکار صبح و شام رو شما خیلی شنیدید ولی شاید خیلی از شماها هنوز هم به اون اهمیت نمیدید. هنوز هم نمیدونید که واقعا یک گنج عظیمی از اجر و ثواب و راحتی نفس و درون و روان انسان در این گنج نهفته. نه تنها همین بلکه خداوند به وسیله همین اذکار هست که شما را از خیلی از گزندها و خیلی از بلاها حفظ میکنه. ببینید چقدر گنج اینجا نهفته است و من براتون بگم از این گنج های بسیار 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 زیادی که در اینجا هست. اولا بدونید که بهش میگن اذکار صبح و شام. اذکار از خودش معلومه محبوب ترین سخنها نزد خداوند اذکاره. احب الاعمال الی الله ذکره. شما اگر پیامبر اکرم علیه السلام در حدیثی فرمودند که آیا میخواهید که من یک چیز رو به شما یاد بدم که تفاوت بین زنده و مرده هست؟ میدونید زنده و مرده فرقشون چیه؟ اونی که ذکر خدا میکند زنده است، اونی که ذکر خدا نمیکنه مرده. یعنی هیچ درد به درد هیچ کاری نمیخوره. اون کسی که مرده به درد کاری نمیخوره. شما نمیتونید به یک مرده ای کاری رو بگید برات انجام بده. به یک مرده بگو یک لیوان آب بده، نمیده. بهش بگو بلند شو از اینجا برو اونجا، نمیتونه. به هر کاری رو بهش واگذار کنی نمیتونه، چون تموم شده. اما اون زنده است که به کار تو میاد، کمکت میکنه، به دردت میخوره. تفاوت انسانی که ذکر خدا میکنه با انسانی که ذکر خدا نمیکنه این گونه است. اون کسی که ذکر خدا میکنه دلش زنده به ذکر هست و اونی هم که ذکر نمیکنه در واقع خیلی وقت مرده. و اما اجرهای دیگری که بسیار فراوانه که ما در اذکار صبح و شام میخونیم. یکی از چیزهایی که خداوند دستور داده فرموده که صبح و شام خدا را ذکر کنید بالعشی والابکار، هم وقت عشا هم وقت صبح. ابکار از بکور یعنی اول روز و عشام وقت شام، وقت شبه. این دو وقت رو خداوند فرمود ذکر کن و دستور داد به ذکر کردن. و از جمله اذکار صبح و شام هم ما میخونیم که 100 بار میگه سبحان الله و بحمده سبحان الله العظیم. ببینید پیامبر چه میفرماید در این باب. میفرماید که ایعجز احدکم ان یکسب کل یوم 1000 حسنه. گویا یکی از شما اینقدر ناتوانه نمیتونه که 1000 تا حسنه رو در یک روز کسب کنه. در یک روز 1000 تا حسنه رو کسب کنید. فقال رجل من جلسائه، یکی از اونایی که نشسته بود اونجا از صحابه گفت که یا رسول الله چگونه کیف یکسب احدنا 1000 حسنه، چطوری 1000 حسنه رو کسب کنیم؟ فرمود یسبح من 100 تسبیحه،
100 بار تسبیح کنه، بگه سبحان الله، 1000 حسنه براش نوشته میشه. 100 بار بگی سبحان الله 5 دقیقه طول نمیکشه. شما با 5 دقیقه گفتن این 1000 تا حسنه. خب چه گنجی بیشتر از اینه؟ شما کجا دیدید کسی که تاجره بتونه اینقدر در 5 دقیقه 1000 تا نمیدونم هرچی به هر ارزی تو حساب میکنی، به هر پول رایج هر کشوری حساب میکنی، در 5 دقیقه نمیتونی کسب کنی. ولی شما در 5 دقیقه، و اینم نیست که بگی 5 دقیقه خاص، هر وقتی که خواستی این تسبیحات رو میکنی. و پیامبر اکرم علیه السلام گفت از جمله اذکار هم هست، گفت الا ادلکم علی کنز من کنوز الجنه، من به شما بگم یکی از گنج‌های بهشت رو. فرمود بگو لا حول ولا قوة الا بالله. این گنج بهشته. و در این باب بسیار بسیار احادیث داریم و آیات زیادی در تشویق کردن به اذکار و صباح و مسا هست که فرمود و سبح بحمد ربک بالعشی والابکار، و سبح بحمد ربک، تسبیح کن به حمد و سپاس خداوند در صبح و در شام. و تنها اینم نیست، فکر نکنید فقط ما هستیم، بلکه موجودات خدا هم همه دارن تایم ذکر میکنن که انا سخرنا الجبال معه یسبحن بالعشی والابکار. در مورد داوود داره حرف میزنه خداوند، میفرماید که ما کوهها رو هم مسخر کردیم که همراه با داوود در صبح و در شام تسبیح کنند. این تنها همراه داوود نبوده، بلکه در غیر اون هم وجود داره، الان هم وجود داره، همه مشغول تسبیحاتن. وقتی که تو صبح بیدار میشی شروع به تسبیحات میکنی، یعنی خودت رو همگام و هم قدم با تمام خلایق میکنی. کوها با تو دارن تسبیحات میکنن. و در آیات دیگری هم فرمود و سبح بحمد ربک قبل طلوع الشمس و قبل غروبها. تسبیح کن خداوند رو، حمد کن قبل از طلوع آفتاب و قبل از غروب آفتاب، یعنی صبح و شام. شام یعنی وقتی که بعد نماز عصر تا غروب آفتاب شامه. صبح هم بعد از نماز صبح تا طلوع آفتاب صبح. و این تایم ذکر و تسبیحات و اذکار صبح و شام هست. و یا در آیه دیگری فرمود و انا سخرنا الجبال معه یسبحن بالعشی والاشراق. در اینجا فرمود ما کوها رو همراه داوود مسخر کردیم که تسبیحات کنند. کی؟ در شب. عشی یعنی عشا هست، وقتی که دیگه غروب آفتاب، نزدیک غروب آفتاب. و باز هم فرمود والاشراق. اشراق یعنی زمانی که آفتاب داره تازه طلوع میکنه. پس وقتهای متعددی رو فرموده که همه اینها دلیل بر اهمیت اذکار هست. فضل اذکار و صبح و شام رو اگر میخوایم بحث بکنیم، واقعا بهترین وقت برای عبادت است. ببینید این احادیث رو ببینید، مواظبت کردن بر اذکار صبح و شام از جمله اعمالی است که خداوند دوست داره و چون خداوند دستور داده و سبح بحمد ربک قبل طلوع الشمس و قبل غروبها. و پیامبر اکرم علیه السلام توصیه فرمودن اینها رو بخونیم، این اذکار رو. از جمله فواید مهمی که داره اینه که مستحب در این وقت ذکر کردن، که انسان به تأنی و تعقل وقتی که ذکر رو میخونی عجله نکن. ذکر برای این نیست که فقط عدد رو تمام کنی، ذکر برای اینه که فایده ببری. کسایی رو میبینی که وقتی که داره میگه سبحان الله اصلا به معنی سبحان الله فکر نمیکنه، بلکه تون سبحان الله سبحان الله سبحان. بعضی اصلا نمیشنوی، نمیتونه سبحان الله رو هم درست نمیگه، خیلی تند میگه. و چرا میخواد تمام کنه؟ چرا میخوای تمام کنی؟ مگه تو نیومدی اجر ببری؟ چرا کارت رو درست انجام نمیدی؟ شما فرض کنید یک کسی رو آوردید میخواید یک کاری رو انجام بده، آیا اگه بیاد عجله همینطوری انجام بده بدون اینکه دقت کنه در انجامش، ازش میپذیرید؟ مسلم نمیپذیرید. و خداوندم که اگر اذکار رو برای ما قرار داده باید به معنی اونها
دقت کنیم. از جمله سنت هست که وقتی که داری اذکار رو میخونی صدات رو پایین بیاری، چون خداوند میشنوه. کافیه که به اندازه صدات بلند باشه خودت بشنوی. فرمود ادعوا ربکم تضرعا و خفیة انه لا یحب المعتدین. فرمود خدا را بخوانید در حالت تضرع و به پنهانی. خداوند تجاوزگران رو دوست ندارد. یعنی کسی که داره با داد و فریاد دعا میکنه تجاوزگر حساب میشه. پس داد و فریاد نزنید. اگه گریه و زاری هم دارید آرام همون گریه و زاری خودتون رو بکنید. و اما از جمله دعاهای خیلی زیادی رو که ما وقت صبح و شام میخونیم و فواید بسیار عظیمی براشون وجود داره، شما اگه دقت کنید این اذکار چقدر مهمن. یکی از اذکاری که میخوای، اولا پیامبر اکرم علیه السلام فرمود کسی که اول صبح آخر شب مثلا آیت الکرسی رو بخونه خداوند اون رو کفایت میکنه از شر شیاطین جن و انس. و فرمود کسی که بهترین تعویذ و بهترین رقیه شرعی خوندن قل اعوذ برب الناس و قل اعوذ برب الفلق هست. در اینها حفظ و رعایت هست. یکی از دعاهایی که میخونی و مهم هست، خیلی مهمه، دقت کنید به این دعا. سید الاستغفار رو هر روز صبح و هر روز شام باید بخونی. از جمله دعاهای اذکار صباح و مساء هست یا صبح و شام هست. حدیث صحیح هست میفرماید کسی که سید الاستغفار رو بخونه، صبح این رو بخونه، خداوند اون رو از گناهانی که در شب کرده بخشیده. و کسی هم شب بخونه خداوند گناهان روزش رو بخشیده. وقتی که میگه اللهم انت ربی لا اله الا انت خلقتنی و انا عبدك و انا على عهدك و وعدك ما استطعت اعوذ بك من شر ما صنعت ابوء لك بنعمتك علي و ابوء بذنبی فاغفر لي فانه لا یغفر الذنوب الا انت. این دعا رو میکنیم خدای من بنده تو ام، خدای تو رب و خالق منی، اللهم انت ربی و انا عبدك، منم بنده تو ام. و اینجاست که در همین دعا میگه من اعتراف میکنم به این که گناه کردم، اعتراف میکنم به نعمتهای تو که به من دادی، میدونم همه این نعمتها از توست. و طلب مغفرت میکنه و این بهش میگن سید الاستغفار، چون یکی از دعاهای بسیار مهمه. و گناه شما با گفتن این دعا بخشیده میشه. گناه روزتون بخشیده میشه، گناه شبتون بخشیده میشه. هر روز شما میفرماید که در حدیث این رو میگه کسی که در روز این دعا رو بخونه و در شبش بمیره وارد بهشت میشه. و کسی که شب این رو بخونه تا صبح اگه فوت کرد و از دنیا رفت وارد بهشت میشه. ببینید یعنی این دعا واقعا کفاره همه گناهات هست. گناهانی که کردی رو همه رو خداوند میبخشه. پس وقتی که ما ببینید چقدر ما گناهانی رو که یا به زبان میاریم یا به زبان نمیاریم، گناهانی که در دلمون هست، خطوره ها و وسوسه های درونیمون که وجود داره، گناهانی که روی چشمه، گناهانی که روی زبانه، گناهانی که روی گوشمون هست، همه اینها آیا نیاز نداره به این که اینا رو پاک کنیم؟ این دعای سید الاستغفار یک پاک کن بزرگه. میگه کسی که دعای سید الاستغفار رو بخونه اگه بمیره اون روز میره بهشت. اگه شبم وقتی که دعای شام رو میخونه شب این رو خوند فوت کرد در طول شب میره بهشت. و این خیلی دعای عظیمیه. یکی دیگه از دعاهایی که میخونید شما میگید بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. وقتی که شما میگید، پیامبر علیه السلام فرمود هر کسی که در جایی رفت و این دعا رو خوند لم یضره شیء، هیچ ضرری بهش نمیرسه. وقتی که میرفتن در دشت و کوه و صحرا می نشستن این دعا رو میخوندن دیگه ترس این که عقرب، مار، نمیدونم حیوانات وحشی اینا بهشون آزاری برسونن نداشتن، چون خداوند اونها رو حفظ و صون خودش قرار میداد و محفوظ میکرد. این هم از اون دعاهای بسیار مهمی است. یا یک دعای دیگری که شما میخونید در اذکار صبح و شام و اون هم بهترین دعاها هست. دقت کنید، اونم دعا کردن از خدا میخواد شما را عافیت بدهد. پیامبر اکرم علیه السلام فرمود هیچ چیزی بهتر از عافیت نیست.
عافیت بهترین چیز است. عافیت یعنی این که شما در عافیت باشید، در دینتون، در مالتون، در جسمتون، در جانتون، در فرزندانتون. این دعای مهمیه. به خاطر همین 2 تا از یا 3 تا از دعاهای اذکار صبح و شام در مورد عافیت. 3 تا از اذکاری که در صبح و شام میخونید. یکی این که میگه اللهم انی اسألك العفو والعافیه والمعافات الدائمه فی الدنیا والآخره. میگه خدایا از تو گذشت عفو و عافیت میخوام در دنیا و آخرت. یعنی عافیت دنیا اینه که ضرر و زیان نبینی، عافیت آخرت اینه که عذاب نبینی. شما از خدا این رو میخوای در دعای صبح و شامت. و در دعای میگه اللهم انی اسألك العافیه فی دینی و دنیای و اهلی و مالی و زوجاتی و ذریتی. همه اینها رو از خدا میخوای. میگه خدایا من عافیت از تو میخوام. عافیت در دینم، در دنیام، در اهلم، یعنی در خانواده‌ام، در مالم و ثروتم. عافیت در مال و ثروت یعنی اینکه ضرر مالی نبینی، یعنی اینکه مال حرام وارد مالت نشه، بیمار نشی از لحاظ اقتصادی، اقتصاد یک اقتصاد بیمار نباشه، همونطوری که جسمت یک جسم بیمار نباشه. یا در دعای دیگری که باز از جمله دعاهای اذکار صباح و مسا میگه اللهم انی اسألک اللهم عافنی فی بدنی اللهم عافنی فی سمعی اللهم عافنی فی بصری لا اله الا انت. این از جمله اون دعاهایی که میخوای. چقدر مهمه عافیت. خدا عافیت به من بده در بدنم، عافیت به من بده در چشمام، عافیت به من بده در گوشام. در تنها چشم و گوش، تنها چشم و گوش ظاهری نیست، بلکه سمع و بصر هست. یعنی اون چیزی رو که میبینم علم درست ازش بگیرم، غلط نبینم و غلط نشنوم. وقتی که قرآن رو گوش میدم معنیشو درست بفهمم. وقتی که دارم مطالعه میکنم دنیا رو خوب مطالعه کنم. و دعای بسیار عظیمیه. پیامبر فرمود که عافیت بهترین چیزی است که شما طلب میکنید. به خاطر همین خیلی عافیت رو طلب کنید. به خاطر این خیلی مهمه. و اذکار دیگری هم وجود داره که همه اونها در مورد رزق و روزیتون، در مورد پناه بردن به خداوند از عجز و کسل و ناتوانی. یک دعایی هست که خیلی مهمه که باید دربارش فکر کنید در وقت دیگه. اونم این پناه بردن به خداوند از ناتوانی. اللهم انی اعوذ بک من الهم والحزن و اعوذ بک من العجز والکسل و اعوذ بک من الجبن والبخل و اعوذ بک من غلبة الدین و قهر الرجال. اینها به شکل‌های مختلفی اومده، ولی به روایت‌های مختلف و نصوص مختلف، ولی یک معناست. این 8 موردی که عرض کردم همه موارد ناتوانی رو گفته که خدایا به تو پناه میبرم از غم و اندوه، به تو پناه میبرم از ناتوانی، ضعف، عجز یعنی ناتوانی و تنبلی، از ترسویی و بخیلی و از قرضاری و این که زیر دست دیگران مقهور باشی. چقدر مهمه این. به انتهای برنامه رسیدیم. همه شما را تا برنامه دیگر به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.